یه چیزی به نام شیر اتفاق میفته. پس یه کامپرشن، یه شیر استرس. شیر استرس یه جا زیاد میشه. به این دیگه میگن تو مکس و مهمترین قسمته. پس مهمترین نکته اینه که شیر استرس بهتر بگم. کدوم؟ اینجا؟ اینجا که ما فشار میاریم به یک دایره، اینجا فکر کنم میبینید دایره رو. این دایره رو ببین. وقتی من فشار میارم تو این، اول اینکه کامپرشنه، تو این نقطه، تو اینجا بیشترین کامپرشن اتفاق میفته. هی هرچی میاد به این سمت کم میشه تا صفر میشه. حالا توی این نقطه فقط میخوام تا پایین رو ببینم. از اینجا فقط اینجا رو میخوام ببینم. اینجا شیرها بیشترینن، هی میاد پایین کم میشه اون شکل. میبینی؟ ولی شیر ما میگیم خب یه چیزی هم به نام شیر اتفاق میفته. شیر هم میگیم باید بیشتر اینجا باشه، وقتی میاد پایین کم میشه. ولی اتفاق نمیفته. یه چیز عجیب، این چیز عجیبیه. این اول یه مقداری زیاد میشه بعد کم میشه. یعنی چی؟ یعنی یه کلمه درسته بیشترین کامپرشن روی سطح اتفاق میفته، بعد هی کم میشه میره تا پایین. اوکی؟ ولی بیشترین شیر روی سطح اتفاق نمیفته. سوپرفیشیال، ساب سرفیس اتفاق میفته، نه روی سطح. تنها نکته the maximum stress is on the surface. This is true or false? The maximum shear stress is on the چرا تو رو؟ چرا نه چرا؟ چون میگی که اولش میاد سوالو باید باز کنی. سوالو باز کن. حالا compressive stress, the maximum compressive stress is on surface, true or false? چرا؟ چون کمپرسیو همونطور که گفتم فشار میاری بیشترین رو سطح بعد کم میشه، ولی شیری که خودش ایجاد میشه اینجا یه مقداری تو ساب سرفیس ماکسه. پس حواست باشه. مهم کل خودش کشینو میگه. میخوام یکم سخت‌ترش کنم چون سخت‌ترش کردم. اینا همه اینا که گفتم توی پوینته. اوکی؟ یادت باشه کلی عکس داده اینجا بهت. تو عکس ها فقط یعنی کلی فرمول داده، 2 تا عدد مهمه. یکی این که این تو مکس خب مساوی 31 صدم پیه. پی کدومه؟ پی فشاری که من میارمه. 30% این تو، اگه بگی چقدر تو ایجاد میشه 31 صدم کل فشاری که وارد شده. اینجا اوکیه؟ و اینکه کجاست؟ یعنی کجا اتفاق میفته؟ چقدر فاصله داره از سرفیس؟ ها؟ اینجا همونطور که گفته بهت نوشته که 48 صدم A. A چیه؟ A اگر عکس اولیه رو بری ببینی میشه قطر، البته باید ببینی، میشه شعاعی که داره. میبینی؟ شعاع چیه؟ شعاع اینه. شعاع اون کانتکت. شعاع این کانتکت رو میگن A. یه دایره‌ای به شعاع A ساخته شده. خب 48 صدم A یعنی نصف A. A فکر کن 3 سانتی متره. 1.5 سانتی متر زیر سطح این توی ماکس توشه. پس 2 تا چیه توی ماکس مهمه. یکی اندازه توی ماکس، یکی که جاش کجاست. جاش کجاست؟ یعنی آرش؟ آره توی ماکس هست 48 صدم A. A چیه؟ شعاع کانتکت. همین اوکی؟ تصویر رو بیارید صفحه 14-15. حالا همینو اینا واسه پوینت بود. اوکیه؟ پوینت بود. خب مشکلی که میخوایم وارد چیشیم لاین اول چیه؟ لاین احتمالاً یه چیزی باید باشه، مهم نیست. اول یه خط ایجاد بشه بینشون، بعد به رکتانگولار یعنی مستطیل بشه. پس دیگه فقط ناحیه‌مون دایره نیست. چیه؟ مستطیله. فرقشون اینه. اوکی؟ رکتانگولاره. اینجا اوکیه؟ هر جای استوب خوردید یهو از دستتون در رفت بگید. مستطیله. دوباره همه چیز یکسانه. کامپرشن چه شکلی باید باشه؟
این چه شکلی اینو میبینن، اینو برمیگردن از این ور نگاه میکنن کانتکتو، میگن همچین چیزیه احتمالا. اون دو تا چیز اینجور میگیرید گرفتید؟ دو تا چیز رو میگه از اینجا اگه نگاه کنی کلا کامپرشن چه شکلیه؟ یک کامپرشنه پس منفیه. ببین یه بار دیگه نکته مهمترین نکته، F نیروه. F و روی A چی بهش میگن؟ فشار میگن، استرس هم میگن. استرس اگر تنسایل باشه یا کامپرشن باشه، کامپرشن منفی این مثبت بهش این میگن. اگه شیر باشه میگن تو. اوکی؟ اوکی؟ خب بنابراین کامپرشنمون رو اگه رسم کنی دوباره مثل قبلی میشه. اینجا هست. و جالبیش اینه دقیقاً مثل قبلی، خب دقیقاً مثل قبلی چیمونم همین فاصله مونم همین، چی میگن اینم همین میشه. اوکی؟ یعنی همه چی همونه. بیشترین فشار وسط نقطه میاد، بیشترین کامپرشن، و کامپرشن از بالا به پایین دیکریز، و یه شیر ایجاد میشه که اینجا یه مقداره یهو زیاد میشه توی نقطه‌ای و کم میشه. اوکی؟ فقط یه فرقی با این داره لاین. فقط یعنی همه چیز یکی شده. می‌بینی؟ ببخشید بذار اینو اینجا بکشم. ببین شبیه این شد. اوکیه؟ ایناش که اوکیه. فقط اون یه فرقی داره. وقتی می‌خواستم توها رو بکشم یه تو اینجوری می‌کشیدم. میگفتم این تو زده، اینا رو گفتم ایکس و وای ها. دایره متقارنه، مستطیل عرض و طول داره، ایکس و وایاش هم فرق میکنه. یکی تو ایکس یکی تو فرقی نداره. میگم تو بخشید چه نه شیر کامپرسیو استرس ما از روی سطح دیکریز میکنه میاد پایین. حالا ایکسش وایش زدش مهم نیست. تو اینجا هم ایکس داریم هم وای داریم هم زد داریم. تو اینجا زد داریم ایکس و وای داریم، ایکس و وای شبیه همه، چون اینجا مستطیل ایکس و وای فرق دارن، هیچ چیزی رو عوض نمیکنه. در هر صورت نکته رو گوش کن، استرس کم میشه وقتی از سطح میاد. تو هم دوباره همونه. ها؟ اوکیه؟ فقط صفحه بعدی دوستان این تو کجاست؟ اینجا تو لاین فرق میکنه. این دفعه خودش چقدره؟ 32 صد 3/10 پیه. قبلی 31/10 پی بود توی پوینت کانتکت. یه فلش بک. کانتکت مکانیزم کانفورمال نان کانفورمال دو نوعه، یا پوینت یا لاینه. پوینت دقیقاً همین میشه. این فقط ما عاشق این نقطه ایم، اونم همونه. اوکی؟ هیچ فرقی با هم نداره. فقط فرقشون اینه که اندازه و جای اینا فرق داره. خب اگه دایره باشه، اگه یه مستطیل داریم یه دایره داریم، وقتی فشار وارد میکنی 100% شیری که واسه جفتشون شیر کجا میفته؟ سوپرفیشیال یا ساب سرفیس میفته، رو سرفیس نمیفته. اوکی؟ آندر ات سرفیس نیست، آندر واسه جفتشون. فقط یک کدوم اینجا میفته، یک کدوم یه جا دیگه. و اندازه ها فرق کنه. اندازه تو پوینت 31 صدمه، تو اینجا 3/10. اون یکی 48 صدمه ایه، ها؟ این یکی 70 چند؟ 78. این 78 صدم ای. یعنی چی؟ یعنی چی 78 صدم؟ یعنی من اگه بخوام اینو بکشم، این دایره است، اینجا میشه 48 صدم ای، یکی میشه این چه معنی میده؟ یعنی پایین تره. یعنی ممکنه یه ازت سوال بده، بگی تو لاین مکانیزم تو مکس پایین تره یا اون یکی؟ چی؟ ای تو مستطیل که داریم میشه، بری ببینی عکسو، طول رو گرفته. این تو اینجا شعاع رو گرفته، اون یه دونه رو گرفته. اصلا دلیل این که مستطیل این مربع نیست، مستطیله باعث میشه تو ایکس و استرس ایکس و استرس وای
تغییر کنه که مهم نیست. بهش بگید آقا اینجا رو گرفتید؟ مهمترین بخش کل 3 تا فصل این قسمتش که اینو بگیرید. توی لاین نه چرا نه یه لحظه اینا رو ببین. ببخشید واسه سوالت این دوتا رو میبینی توی مکس ها رو گفتم 31 صدم پی یعنی چی؟ یعنی اندازه اون شیری که تو ماده است 31 صدم فشار کله توی پوینت. تو لاین چقدره؟ 300. جای این کجاست؟ 48 صدم A اون یکی 78 صدم. کدوم بزرگتره؟ کدوم 48 صدم A بزرگتره یا 78 صدم A؟ اون 78 صدم A یعنی چی؟ یعنی 48 صدم A چه معنی میده؟ 48 صدم A یعنی کجاست؟ آ رو میگه 48 صدم A. A فکر کن 3 A فکر کن 10. 48 صدم میشه چقدر؟ 4 و 8 سانتی متر. 78 میشه چقدر؟ 7 و 8 سانتی متر. پس کدوم بیشتر شد؟ لاین کانتکت. یه خبر خیلی بد اینجا قراره گفته بشه. تمام این حرفا که زدم خدمتتون. خیر. 2 تا عکس داره. اینقدر نباید دیتیل برید. یعنی واقعا دیتیل نیست. 2 تا عکس داره. اتفاقا اگه نگاه کنی در یه جا عکس رو برگردونده، یعنی یه جا تو ایکس و وای رو با هم جابجا گرفته. خیلی تغییر ایجاد داده. 2A یا 1A هیچ فرقی نداره. ببین چرا؟ چون هیچ توضیح نداده. شما فقط یه چیزی که 3 بار تاکید کرد. شما باید بدونی، ببین قرار نیست عدد که بهت بده. قرار نیست شما حساب کنی. فقط باید همین نکاتی که از دلش در میارم. 1 کامپرشن بیشتر اینجا وسطه. اصلا از اول بسم الله کامپرشنه. فشاری که میاری کامپرشن یا تنسایله؟ کامپرشنه. کامپرشن مکسش کجاست؟ دقیقاً وسطه. چرا؟ 2 حالا که وسطه شیر خود کامپرسن بره تو سرفیس چه اتفاقی میفته؟ کم میشه. 2 شیر ایجاد میشه. بله. کجا بیشترینه؟ اد سرفیس نه. حالا مقدار این تنشن، مقدار این شیر و جای شیر چنده؟ میگه دیپند. لاین یا پوینت اینه 31 صدم پی میشه و جاش هم میشه 48 صدم A. A چی؟ A هیچ توضیح نداده ولی A میشه اینجا شو یا زلش. تو بنویس 2A یا بگو 2A. قرار نیست از این سوال بده. نکته اصلی که پدر خودش رو در میاره، چون ما نمیخوام حساب کتاب کنیم، اینه. همه اینا فهمیدین؟ برمیگردم به اینجا. تو این نقطه‌ای که فشار داره وارد میشه دایره، تو اینجا سنجیدیم از این نقطه فقط. خب که بیای پایین چه اتفاقی میفته. یعنی این دایره میره دیگه. این دایره میبینید؟ این دایره من نصفشو میخوام بکشم. اوکی؟ گفتم چه اتفاقی میفته؟ ها؟ تو اینجا زیاد میشه. تو این نقطه زیر سرفیس. اینجا چه اتفاقی میفته؟ اول اینجا کامپرشنی که روشه از اینجا کمتره. قبول داری؟ ها؟ کامپرشنش کمتره. و مثل قبلیه اتفاقا این کامپرشن چه اتفاقی میفته؟ میره پایین کم میشه. اینم کم میشه. اینم یه شیر اینجا داره. و اونم یه جا زیاد میشه. قبول داری؟ کجا؟ دقیقا همونجا؟ احتمالاً یکم بالاتر و یکم کمتر. ها؟ از یه شکل این شکلی داره. دیدی که؟ برو ببین. و 2 تا چیزش فرق میکنه. فشار کمتری میشه چون داری دور میشه از وسط و 2 فاصلش نزدیکتر سطح میشه. گرفتی؟ عکس هست که پیچونده. بذار بگم کدوم عکسه که ببینی. عکس‌ها رو پیدا کردی صفحه‌شو؟ شما اونجا رو خوندی؟ دیدی عکس رو دیدی چقدر پیچیده کرده؟ عکس رو میبینی؟ اصلا این عکس قابله. آخه کلا این رد کنی چیزی نیست.
ها واسه هر جفتش، هم نقطه‌ای هم لاین، فرقی نداره. آقا اوکیه؟ نه نمره نمیدم. آقا تا اینجا اوکی شد؟ کدوم؟